سلام علیکم. بفرمایید شام. حال شما؟ هر هفته 4 شرکت کننده که خیلی هم خوب همدیگر رو میشناسن. بغل من تهران هستم و ما همونا رو خوب میشناسیم. پیام ایرانی هستم. شادی امینی هستم. نمیشناسی؟ بشناس. شف مجده. نو این جدیه؟ برای هم آشپزی میکنن و به هم نمره میدن. خب بریم. یعنی چرا آشپز میارن؟ وقتی که نوبت من میشه آشپز میارن تو گروه. اینم آتیش‌بازی واسه من و تو. این قرتی بازی ها که شف مجده قراره خیلی بکنه فکر نکنه ما بلد نیستیم. ما هم قرتی بازی بلدیم. هم خرابکاری داره، ببین این تغرل همینو میذاره. هم لحظه های خوشمزه بسیار. اصلا از این بگید آبروشو ببر. من دیگه نمیخوام. شب قبلش برای پام مشکل پیش اومد. پامم که اونجوری شده به نمره دادن. نمره منفی. تا ببینیم در شب آخر هر گروه هیچ. چه اتفاقی میفته. سربم هم خراب شد. بفرمایید شام. ویژه لس آنجلس با چهره های آشنا و محبوب. عالیه. مجده جون کی تالا دیگه بگم مامان امشب چی داریم؟ ماهیچه گوساله. برای تم امشب شاید گوساله بشم امشب همه منو بخورن. خانم ها آقایان با درود بیکران، امیدوارم خوب باشید. دوستان شب دوم از گروه رو براتون آماده پخش داریم که بریم با هم دیگه ببینیم. این مایکل جردن ها مجسمه‌شو گذاشتن اونجا اون دم در. بله اینجا هم الان ستاره اندی رو میبینیم. این ستاره ها نشانه افتخار هنرمندان هستن. این برای اندی مونه، اندی مددیان. بعد کلی خواننده دیگه هم هست اما خب ستاره ندارن، اندی جان دارن. ایشون هم هنرنمایی میکنن و نوازندگی در ملأ عام. بالاخره شهریه پر از حاشیه، پر از رویداد، پر از اتفاق. ما بریم سراغ بفرمایید چایمون. شب نخست رو یه سری بهش بزنیم تا شب دوم آغاز کنیم. نخستین میزبانمون پیام ایرایی بود، داشت گرد و خاک میکرد. برنامه دیشب که شب اولم بود خیلی خوب بود. آخیون چه آسونه. هم گروه همو خیلی دوست داشتم، همشونو. همه چی خیلی عالی بودش. مجده، شادی و تهران میهمانان پیام بودن. دیشب بسیار بسیار وقت خوبی با همه داشتم. گروهمون رو خیلی زیاد دوست دارم. فکر می‌کنم اصلا گروهمون خیلی با هم دیگه حال کردن دیشب. هر کسی هم یه بک‌گراند متفاوتی داشت که خب این جمع ما رو جالب میکرد. یکی آشپزه، یکی عکاسه، یکی کمدینه با بک‌گراند تحصیلی سیاسی اقتصاد فلان. و پیام بنده خدا هم که خب با پای شکسته اونجا نشسته بود تو خواب. اون بوداه چجوری میشه آدم تو خواب پاش اینو یکی برای من توضیح بده. بله تو خواب شستش نمیدونیم چی شد. به خود میزبان من فکر می‌کنم خوش گذشته باشه، با اینکه پاش شکسته بود، نمیدونم ورم خورده بود، همچین چیزایی، به خاطر انرژی که اونجا بودش. و از لحاظ مهمون داشتن هیچ وقت به هیچ کسی خوش نمیگذره، چون همش سر کاریم. هیچ وقت نداری خودت بشینی راحت ریلکس باشی. بله میگه میزبان همش در تکاپوه. به. میدونم قطعا تا قبل از اینکه شروع بشه همه چی قطعا خیلی اضطراب زیادی داشته، چون هر اتفاق غیر مترقبه‌ای که میفته هر اتفاقی که تو انتظارش رو نداری وقتی میفته به هر حال به تو استرس میده، یه استرس مضاعف میده. ولی امیدوارم که به خودش هم خوش گذشته باشه و خیلی متاسفم که واقعا پاش اینجوری شد قبل از این ماجرا. خیلی بد بیاریه به نظرم. بله بد آورد تو خواب بنده خدا. غافلگیرش که پیش خوراکش بوراتا سالاد بود. پیام عزیز خوراک اصل کاری که آماده کرده بود و سرو کرد بیف استروگانوف بود که ما نفهمیدیم آخر گفت یا نگفت. برای بخش دسر و خوشمزه چیزی درست نکرده بود جز چیز کیک. اینجوری ریخته بود تو لیوان طبقه. غذا بدمزه نبود، واقعا خوشمزه بود. ولی خب فکر کنم خودم بیشتر از غذا هم دوست داشتم و
پامم که اونجوری شده فکر کنم بهم کمک کرد، بهم نمره دادن. دمپایی هتل برداشتیم و بردیم. من امشب به پیام نمره 9 میدم. حقش بود به خاطر اینکه 9 اتفاقا یک نمره خیلی بالاست، یعنی از 9 بهتر نمیشه که میشه 10 و 10 یعنی هیچ اشتباهی، هیچ پرابلمی نداشته باشه، هیچ مشکلی نداشته باشه که چند تا مشکل کوچولو پیش اومد، مثلا نوشابه نداشت، قند نداشت، نمیدونم قند؟ غذایی که مورد علاقه من باشه نذاشت جلوم. و نمره 9 چرا بهش دادم؟ به خاطر اینکه حتی با اینکه غذا تیست من نبود هنوز خوشمزه بود. عالی کار کردی تهران. به این میگن منطق. من امشب به پیام نمره 8 میدم. در مجموع بهش نمره 8 دادم برای اینکه فکر میکنم که قشنگتر بود اگر مثلا سیب زمینی سرخ کرده مثلا بیف استروگانفش هم خودش درست میکرد، چیپس آماده، یا مثلا کیک آخر فکر میکنم همش آماده بود بیشترش. خاطر همین فکر کنم که چون خیلی خودم با دسر دارم زحمت میکشم، حالا نرسیدیم به تو که. دسر من خیلی زحمت داره، خودم دارم همه رو از درست میکنم و اینها. چی میخوای بپزی؟ شادی؟ یه 2 تا نمره کم دادم دیگه. آها بحثو عوض کردی. 7 میدم. بله. خب من چند تا امتیاز کم کردم به خاطر چند تا اتفاقایی که افتاده بود. اول که وارد شدم من دیدم که میز ستاپ شده، چقدر گلای قشنگی انتخاب کرده بود پیام، ولی وقتی که ستاپ بشقاب و همه چیز رو گذاشته بود تمام لیوانا رو گذاشته بود سمت چپ. خب ممکنه آدم‌ها اینو نفهمن ولی من میفهمم. بعدم خب مثلا من خیلی منتظر شدم که برای من آب سرو کنه، آب سرو نکرد. بعد یه لیوان شمپین سر میز بود که تا آخر خالی موند. بعدم به نظر من چون که این برنامه، حالا این نظر منه ممکنه بقیه متفاوت فکر کنن، ولی من فکر می‌کنم که چون این برنامه آشپزی ایرانیه، مسابقه ایرانیه، برنامه بفرمایید شام، حتما باید یه چیزی از ایران توش باشه. اینا باعث شد که یه ذره ازش امتیاز کم کنم، ولی انقدر آدم خوشرو بود و انقدر از اون کاری که با چیز انجام داد، با اینکه دستمون گذاشتیم، خیلی فوق‌العاده، خیلی منو تاچ کرد این برنامه‌ای که برای ما درست کرده بود، خیلی فوق‌العاده بود. یه کاری داد دستمون که ما دستمون رو رنگی کنیم و دستمون بذاریم روی یک کنوسی به عنوان نقاشی. و فهمیدم که اصلا از این کارا خوشم نمیاد، دستمو کثیف کنم، رنگی کنم. همش هم من به ما گفته بود سفید و مشکی بپوشیم، همش خب منم سفید پوشیده بودم دیگه، همش اینجا هم سبز و نمیدونم صورتی شده بود. کتم این چقدر گرونه، حالا بعد برم کجا تمیز کنم؟ به پیام اتفاقا من اون بیل بفرستم بگم اینم نقاشی، اینم بیلتون. خب نمی کردی. به هر روی دوستان، پیام در شب میزبانی منزلش 24 امتیاز گرفت تا گروه ما یه سر و شکلی بگیره، اما نه آنچنانی تا بریم امشب شب دوم ببینیم این میزبان کیست. فکر نمی کنم که دیشب پیام رقیب من باشه، مطمئنا، با اینکه من نمره خوبی بهش دادم، اونم به خاطر تمام اون میزبانی و مهمان نوازیش بود و اون روی گشاده‌ای که به ما داشت. ولی تهرانم که 100% میدونم نیست، چون میشناسمش. شادی دستپختش خیلی خوبه. شادی رو من دستپختش خوردم، خیلی دلم میخواد بدونم که چه منیوی انتخاب کرده. ببینیم اگه دیگه. منیوی ایرانی که میدونم 90% ممکنه باشه، ممکنه رقیب من باشه. امروز شادیه میزبان. شادی فکر کنم غذایی که من دوست ندارم پسنجون بذاره جلوم. پسنجون هم اگر بذاره جلوی من عمرن بخورم. دارم از الان بهت دارم میگم شادی پسنجون نذاری جلوی من ها. نه نمیدونی. امشب که داریم خونه شادی تولدش هم هست. تو از کجا میدونی؟ شادی یه تم روستیکی داره، مثلا تو لباس پوشیدنش، توی استایل، همه چیز، استایل حرف زدنش یه تم روستیکی داره. من فکر کنم غذای ایرانی درست بکنه. شادی این کاراشو بلده. امشب تازه تولدش هم هست، یعنی من تو هم میدونی؟ انتظارم خیلی بالاست. از اونجایی که شادی رو خب من خیلی خوب میشناسم، فکر میکنم که غذا 100% ایرانیه، چون شادی دستپختش توی غذای ایرانی خیلی خوبه. نمیدونم چی رو انتخاب کرده، ولی میدونم که چون یه رقابت خاصی هم با من داره، خودشو میکشه که ببره. تمام. میدونم که چه داره میکنه الان.
پس تکلیف گروه معلوم شد. دوستان پیش خوراکمون سینی پنیر و نان هستش. یه سینیه توش نون پنیره. هیچ همجوری. ببین واقعا گفتم که روستیک و غذاش قطعا یه غذای ایرانی سنتی میتونه باشه و پیش غذاش خیلی خوبه، خیلی خوبه. پیش غذا من پنیر و نونه. آره نون پنیر. یعنی آیدیه منو برداشت. واسه تولدت میخوای پنیر و نون بذاری؟ برای تولدش نیست، واسه تولد؟ برای ماست. برای یعنی شما در اصل. خب پیش غذای امروز بله میزبان خودشه. اومدم بگم نون پنیر سبزی، تو ذهن خودم داشتم آماده کردم بگم سبزی پلو با ماهی. مادر چطوره اوکی، دسر سپاهی؟ امروز نون پنیر سبزیه با گردو و ماست و خیار هم درست کردم، چون که خودم خیلی مزه این نونای سوخاری شده یا اینجا میگن مثلا کریسپی سنگک رو خیلی دوست دارم با نون خشکه دیگه. ماست و خیار و همینطور ما اینا رو تلیت میکنیم تو برای آبگوشت. پیش غذا و مزه کردن. بله سنگک خوش شده است. روخش سنگکه، صداش بیچ و مهره. یعنی آیدیه منو دزدید. یعنی از این آیدیه من بودش ها. تولدشه. تولدت میخوای نون و پنیر بذاری واسه مردم؟ واسه تولدت؟ دیگه حالا تو کوتاه بپوش. مگه شمال اینجا؟ مگه صبحونه؟ تهران این دفعه کوتاه بپوش خیلی بیشترم. سنتی ایرانیه دیگه. مثلا واقعا توی روستاهای ایران و توی خیلی جاها مثلا وقتی که میری میخوای یه غذایی رو بخوری قبل غذا عصرشون قطعا باید نون پنیر و هندوانه، نون پنیر رو مثلا از اینجور چیزا، سبزی خوردن از این چیزا برات میارن. نصیرت میکنه، فقط یه خورده مثلا ته دلتو میگه و به نظر من خیلی هوشمندانه است. من اینجور پیش غذاها رو خیلی دوست دارم. هیچ دوستان شادی خب مادر هستش، کودکی رو به دنیا آورده. بعد از زایمان خانمای مقدار اضافه وزن پیدا میکنن. میخواد بهمون بگه چطوری اضافه وزنش کم کرده. شادی خیلی هم میپرسن که چی کار کردی مثلا بعد از زایمانت، اینقدر زود لاغر شدی، اینقدر زود وزنت رو از دست دادی، یا مثلا اضافه وزنی که داشتی رو از دست دادی. یه چیزی که اول خیلی دوست دارم به سینیه یا قایق؟ خانمایی که مثل من تجربه زایمان رو داشتن بگم اینه که اول از همه که ما بدنمون رو همون جوری که هست، هر جوری که هست باید اول از همه باید بتونیم دوست داشته باشیم. حالا اگه دوست داریم تغییراتی هم توش ایجاد بکنیم، خب قطعاً با تلاش و با نیت خوب میتونیم انجام بدیم، ولی اولین نیتمون باید همیشه سلامتی خودمون باشه. خلوص نیت مهمه. من خب تو دوران حاملگیم خیلی ورزش و پیاده روی کردم، برای اینکه خیلی رژیم سختی داشتم. به دلیلش هم دلیلی بودش که من دیابت بارداری گرفتم تو دوران حاملگیم و این باعث شد که من مجبور باشم که شکر رو حذف کنم از غذام، یعنی خیلی کمش کنم یا در حدی که اصلا حذفش کنم. خلاصه که شکر و کربوهیدرات مثل برنج و نون و اینا خیلی محدود و کم شد و من خیلی سالم غذا میخوردم، خیلی ورزش میکردم، پیلاتس و یوگای بارداری انجام میدادم اکثر روزا و تقریبا هر روز پیاده روی میکردم. یه اشتباه غلطی که توی ایرانیا وجود داره، فکر میکنن که تو زمان حاملگی باید فقط استراحت کنی و بخوری بخوابی و اینا، که خب این غلطه. یا نه اینکه بخوری بخوابی، کار میکنن قطعا، خیلی از خانم‌ها سر کار میرن، ولی فکر میکنن ورزش ضرر داره، در صورتی که اصلا اینطور نیست. ورزش برای حاملگی اگر دکترتون منع نکنه، خب این نعنا که افتاد بیرون رو میذاریم روی ماست و خیارمون که خوشگل بشه. خوب بازیافت کرد نعنا. اگر دکتر منع نکنه، الان نرید ورزش کنید بگین شادی گفت ورزش کن. اگر دکترتون، حتما با دکترتون مشورت کنید. اگر دکتر منع نکنه ورزش کردن و فعالیت رو، حتما تو دوران حاملگیتون ورزش بکنین. یوگا، پیلاتس بارداری، ورزشایی که برای بارداری مفیده و زایمانتون راحت میکنه.
و پیاده روی هم که اصلا عالیه هر روز. و بعد از زایمان هم خب من همون این کشتی مگه پر میشه حالا؟ فرمون رفتم جلو دیگه، یعنی ورزش میکردم. تروب بزای 4 نه تا. اینکه هر روز، نه اینکه هر وقت که میتونستم. قطعا منم بالا پایین داشتم از لحاظ روحی، از لحاظ ذهنی، و روزای سخت، شبای سخت، بیخوابی، همه اینا رو هممون تجربه داریم و هممون میدونیم چیه 2 سال اول زندگی کردن با یه بچه. بله، عکس مادر شدنش هست و بچه‌ای که دهان رو گشوده تا لپ مادر رو ببلعد. من حتی برای اینکه بچه‌م مثلا بذاره ورزش بکنم مجبورم مثلا یه سرگرمی هم بغل خودم برای اون درست کنم که بذاره من ورزش. با این حال خیلی وقتا نمیذاره، 100 دفعه میفته روم، بلند میشه، نمیدونم آب میپاشه. بچه خلاصه که ورزش و غذای سالم. غذای سالم واقعا کلید ماجراست. این الان با غذای سالم و ورزش این بچه رو تحویل جامعه داده. ببینید چقدر تأثیر داره واقعا. بله، یواش یواش این قایق سبزیمون داره پر میشه. تروبا رو هنوز نذاشتیم ولی. باری کلا به این شادی. البته میدونی خب خیلی من رو منیو شادی میخوام دقت کنم چون رقیبمه دیگه. درنچه یه ذره میرم توتر. سینی پنیر و نان بسیار فوق‌العاده است. امیدوارم گردو حتما توی سینی پنیر و نانش باشه. هست و گردو هست. تروبچه تروبم و هست پیازچه. و هست. اگه نباشه امتیاز بهش کم میکنم. نه هست. فقط تروبا رو فرغونی ریختیم خب دیگه. این از این تهش بود، دیگه خسته شده بودیم یه واقعا. خورده برای قشنگی هم اینجا ببین الان فرو میکنی یه لایی. ببین اون لایی ریحون گرفت. میذاریم. اینها. یکی دیگه بردار شادی. جان من یکی دیگه که دوم داره بردار. ببینم اینو کجا فرو میکنی. خوشگل شد؟ نه چیه این به هم ریخته شلخته؟ یه چیزم هاپو چطوری تو؟ آخه چشا رو ببین که مونده چه نازه. اینه که چی شده؟ دستمو خوش کنم. فقط یه چیز مونده، گل محمدی و نعنا یه ذره بریزیم روی این ماست و خیارمون پنیرمون همون وسط پنیر برای قرتی بازی. دیگه بالاخره مسابقه شرکت کردی دیگه. از این قرتی بازی ها که شف مژده قراره خیلی بکنه فکر نکنه ما بلد نیستیم و این صحبت ها. بله ما هم قرتی بازی بلدیم. هر کس پادشاه جهان خودشه. خب او چه سنگین گفتم، آفرین. ببینم نعنامو شاید بخوام یه ذره گنده ترش کنم این وسط. آها اون نعنا بازیافتیه به چشم نمیومد. تمام خوراک اصل کاریمون آبگوشت. به گفتم اون نونا رو ما تیلیت میکنیم تو آبگوشت. من چیز میدونستم که گفتم اینها آبگوشت. آره ببین براش میمیرم سر آبگوشت رو میخوای ببینی؟ اصلا برام فرق نمیکنه که بدمزه باشه یا خوشمزه، چون آبگوشت اصلا بدمزه نمیتونه بشه. من عاشق آبگوشتم خودم. یکی از غذاهای قابلمه رو خیلی جکوزیه. مورد علاقم آبگوشت. بعد شادی میتونی بشینی توش بپزی. داشتم یه حال و هوای ایرونی داشته باشه مهمونی، و آبگوشت واقعا یکی از غذاهاییه که دست جمعی میگن مثلا باید دست جمعی خورده بشه. من تکی هم میخورم کیف میکنم. بچه هم اینجا اون قضیات نمیخوان، چون مثلا رستوران و اینا خیلی شاید، من که اصلا آبگوشت رستوران رو خیلی دوست ندارم خودم. چرا دوست نداری؟ به خاطر همین گفتم خالی از لطف نیست که بچه ها اینجا یه آبگوشته. ایشالله اگه خوشمزه بشه مگه بخورم. امامزاده صالح بین سنگ و آینه گذاشتیم؟ زردچوبمون رو اضافه میکنیم. اون چه دیزاینیه تو آشپزخونه؟ خب این از زردچوبه، یه کوچولو زردچوبه‌ش هم تفت میدیم. این داریم تفت میدیم. آبگوشت غذای کارمندا مثلا مرد حسابی غذا کارمنده چیه؟ آبگوشت غذا هر کی؟ فسنجون دوست ندارم ولی از آبگوشتم بدم میاد. اینم بهتون بگم. بعد غذایی یا شادی نمیخوره تهران آبگوشت، یعنی نه آبشو نه گوشتشو، اینجور که خودش داشت میگفت. به نظر من سینی پنیر و نان با آبگوشت واقعا همو تکمیل میکنن. به تمام. خاطر اینکه تو قبل از آبگوشت نمیخوای که خودت خورش. سیر کنی. بله. ببین چقدر جفتش به هم میخوره. اصلا میدونی چیه؟ اصلا دارم فکر میکنم که
شادی از وقتی با من زیاد معاشرت میکنه اصلا این چقدر قشنگ میتونه منیو بنویسه. خب بله. یه ادویه‌ای هم هست که مادر من از ایران میاره، مجموعه‌ای از چندین تا ادویه است چندین که تا؟ خودشون میرن اونجا توی عطاری و براشون میسابه و بهشون میده و واقعا غذا رو خوش‌طعم میکنه. چی ها؟ من آبگوشت رو برای 2 دلیل خوشم نمیاد. اولا این که هر موقع من وقتی که داشتم بچه بودم مثلا تو حیاط کار میکردیم، بابام میگفت آبگوشت بخوریم بخاطر اینکه آبگوشت غذای اون کارمنداست. پس من میدونستم هر موقع آبگوشت داریم یعنی باید کار کنم اون روز. خب من تنبل نمیخواستم. اون اولی. دومم بابام به من میگفت آبگوشت مثل تاکو، مثل بوریتو آمریکایی هست، میذاشت نون لباش. خب میگفت بوریتوه. خب به خاطر این 2 دلیل من آبگوشت زیاد خوشم نمیاد. دلیلات خیلی مسخره بود. چون بابات گفته این بوریتو تو دوست نداری؟ بابا آبگوشت بزن بر بدن رو بیای. من فکر میکنم که آبگوشت ماها هممون فکر میکنیم که یکی از ساده ترین غذا هاست. چرا؟ به خاطر اینکه میگن آبگوشت بار بذار، یعنی آبو بذار باشه همه چی رو بریز توش و بعدم آبگوشت میشه. نه با اینکه غذای بسیار ساده ایه ولی فکر میکنم که خوشمزه درست کردنش خیلی سخته. قلق داره. اگه بتونی آبگوشت رو خوشمزه کنی بسیار کار مشکلیه. با شناختی که از شادی پیدا کردم 100% آبگوشت خوشمزه‌ای درست میکنه. فقط نمیدونم این گوشتشو میکوبه یا نه. اونو خودت باید من بکوبی. کوبیده دوست دارم. یه کاری هم شما باید بکنی دیگه. هر دوشو دوست دارم ولی خب قطعا میکوبه چون میگم خیلی استایل روستیک باحالی داره. روستیک نکوبید من برات میکوبم. باید صبر کنیم که گوشتمون بپزه یه ساعت دیگه، واقعا حدوداً باید 1 بپزه ساعت و نیم دیگه بهش سیب زمینی و لیمو عمانی و گوجه رو اضافه میکنم و میذارم که دیگه جا بیفته. به این شادی. میشه آبگوشت ما که غذای شادی. اصلی. راضی هم ازت. آفرین. از الان میتونم بهت اشاره بدم که نمره شادی 0. اوکی؟ اولا نون و پنیر، غذای اصلی آبگوشت. حالا دزرت چیه؟ چیه؟ باقلوا و چایی. خب تهران جان سیستم رو ریختی به هم دیگه داداش. بعد اینو من بگم بعد شما بیای نظر تو راجعش بگی. بخش خوشمزه دسر یا به قول تهران دیزرت باقلوا و چاییه که کلا پکیج بسته شه. حالا یعنی بفهم. بدبختی و دهنتو بسوزون. چرا انقدر بدبینی خب به همه چی؟ نمیرفتم دیگه شادی، نمیخوام برم خونه. تو چرا انقدر بدبینی به همه چی؟ بس بریم چی میشه دیگه، شب آغاز شه. الان این ورقه ها رو پهن کردیم داریم فرچه مالش میکنیم برای باقلوا. من باقلوا هم دوست دارم. من هر چیز شیرینی رو دوست دارم. مثلا اگه یه چیز الکلی باشه و یه شیرینی، با اینکه الکل هم دوست دارم ولی ترجیح میدم شیرینی رو بخورم. باش آقا پسته های خورد شده رو داریم میریزیم لای این ورقایی که فرچه مال کردیم. خیلی خوبه. خیلی هم فکر میکنم سخته باقلوا درست کردن. زمان بره، سخت نیست. او گذاشته لای ما از این سیخ استفاده میکنیم برای پیچوندن باقلوا دور خودش. خب 2 سر سیخو بگیر به پیچون، نمیچرخه؟ خلاصه اینو با مشقت فراوان میپیچونیم. ما تشکر از خانم شادی برای تهیه و تدارک این باقلوا. بازم ببین چقدر قشنگ همدیگه رو دارن دنبال میکنن. باقلوا خیلی خوبه. امیدوارم که باقلوای بیرون نباشه، چون اگه باقلوای بیرون باشه نمره کم میشه. نه مجده من باشم و باقلوا بیرون بیاد. نه امیدوارم که اگه خودش داره باقلوا رو درست میکنه باقلوای خوبی در خودش داره بیاد. درست میکنه، چون کار مشکلیه. درست نمیکرد خودم درست میکردم. این آینه ها لای این سنگا رو مخ منه، من نمیدونم چرا. انگار اومدیم امامزاده وید. آها دوستان، تریپ امشب دهه 80 میلادی. یادتونه رنگای نئونی و فسفوری و اینا مد شده بود، بادگیرای زیپدار و اینا، کاپشن چرم و موهای مدلی. دهه 80 به آبگوش میخوره؟ میخوره. چرا دهه 80؟ تم دهه 80 هم خوبه دیگه، یه ذره ما میبره عقب و دیگه میریم یه ددیکور میخونیم و لوبی انشالله که بهمون خوش میگذره. مطمئنم. میخوام ببینم دهه 80 تهران چی میخواد بپوشه. بریم ببینیم. تهران بالاخره واسه هر دهه‌ای میتونه. اصلا من چه چیزی از 80s یادمه. حالا چقدر سخته. مال ببین شادی از قیافش معلومه که همچین چیزایی باشه. از شادی بعید نیست. مگه قیافش چشه؟
من کلا فقط به خاطر علاقه شخصیم به دهه 80 چون خیلی شاده، خیلی زنده است. امیدوارم بچه‌هام واقعا امشب رنگ و رنگ بپوشن بیان دیگه، چون سفرمون هم خیلی رنگینه. من فکر میکنم بله، رنگای فسفوری رو که اشاره کردم پیشتر، امیدوارم که پوشیده بشه. ببین تم خیلی سخته. چرا؟ من همیشه تو زندگیم خب توی نمیگم آدم خیلی خوش تیپیم یا حد اصلا نیست، اصلا نه خودم، اصلا اون به ما ربطی ولی نداره. من همیشه 20 سال جلوتر بودم. اوه، خب این عکسای دهه 80 منو ببینی اصلا فکر کنی مال همین امساله. کوبینم. واقعا فرقی نمیکرده، فقط اون موقع مودش الان کچل شده. اون که مهم نیست. خیلی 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 کار سختیه. بعد بگردم سرچ کنم برم چی باید بپوشم. بابا بگردم سرچ کنم چه یکی از کلیپای دهه 80 بذاری هرچی تن خواننده بود بپوش دیگه. این رفت تو فر، این باقلوامون، این هیچ رفت بپزه. بله، بریم یه درنگی بکنیم بیایم رفقا. خب برمیگردیم به منزل شادی، بینیم برای ادامه شب چه کرده. باقلواشو که 8 تو فر، الان بینیم چه میکنه. افر در آورد. چیزی باید بذارم روش. بذار رو همین سنگ دیگه، سنگ که چیزیش نمیشه که. چیزیش میشه سنگای اونجا. خب حالا این شهد رو باید بریزیم روش. صداش خیلی خوبه. بریز جز بزنه. به ببین چه میکنه. به نظر من این منیو بسیار بسیار منیو خوبیه. شاید من اگه آشپز حرفه‌ای نبودم با توجه به منیو که من دارم میدم شاید میترسیدم که ممکنه این بازی رو ببازم، ولی در مقایسه با منیو من نه. مجده جون ما باخت منیو نداریم. من یه ذره یه حالت یونیک هم داره، ولی تکه. این منیو حالت ترادیشنال سنتی قدیمیه. بله. در نتیجه این آدما تجربه کردن. مطمئنم با منیو من یه تجربه جدید میکنن. از اون نظر اینو باید بذاریم. این شهد رو فکر میکنین الان خیلی زیاده، ولی این میره همش میره به خورد این. بعد روش یه ذره پودر دوباره پسته میریزم و این دیگه میذاریم کنار تا خنک بشه. من همینجوری داغم که یه ذره مثلا تازه یه کوچولو از داغش میرم دوست دارم که بخورم. اصلش اونه، اما سردش هم من اول فکر کردم منوی خودم چون مثلا خیلی سبکه، خب آدم سبک از خونم میرم بیرون شانس برنده شدن داره. همه امیدت به سبکی مهموناست. بس این منو خیلی سبکه. حالا درست آبگوشت غذای سنگینیه ولی انقدر پیش غذا دسرش و هوشمندانه است. از نظر من 10 واقعا 10. نخورده ندیده. من 3 امتیازم برای تولدت مجبورم بهت بدم. هر چقدر می‌خواستم 3 امتیاز از امتیاز خودم مال تو. نمیشه اونجوری، از امتیاز خودش بهش یا باید بدی یا نباس بدی. این پودر پسته هلم داره دیگه، اینم میریزیم روش. همچین پودرم نیست شادی ها. نظر من درباره منیو شادی اینه که مزخرفه. هر چی که میبینم مزخرف. عالی کار خوشم. اولا نون و پنیر که ایده خودمه. منم نون و پنیر دارم. خب اون که اولا. دوما از آبگوشت خوشم نمیاد. از باقلوا خوشم نمیاد. از چاییش خب میخورم ولی زیاد خوشم نمیاد. خب تو نیا امشب. از تمش که 80 1980s اونم خوشم نمیاد. کلا میکنم از شادی ممکنه خوشم نمیاد. از شادی بعد از امشب فکر نکنم خوشم بیاد. تهران تو امشب نیایی بیشتر بهت خوش میگذره. یه نمره بده و ببریم بگیم اینو تهران داد. دوستان این بودا داره آب میپاشه. نم داره آقا بوداتون داره نم پس میده. بریم ببینیم شادی راجع به دهه 80 چی میگه. تریپ دهه 80. هاپو دندونا چرا تو دهنت جا نمیشه؟ من دیگه آماده شدم. لباساتم هم پوشیدم. لباساتت؟ گوجه ها رو میریزم توی آب گوشتم. این چیه پوشیدی؟ و سیب زمینی و لیمو امانیا. کفشم و بعدش باید بپوشم. این رنگای اینجوری و طرح دایره و اینا برای 70.
همه چی خوشمزه. باور میشه هنوز خودم تست نکردم اینو ببینم نمکش اندازه است یا نه، ولی الان دیگه تست باورم میشه از صبح با همیم دیگه دارم اگه میبینم. نمک فلفلش کم بود اضافه کن. اما لباس تو نیستم ها. سیب زمینی هارم میندازیم. از قبل شستم همه رو. یه دونه هم سیب زمینی گونده، اون کوچولوها برای توی دیزی بچه هاست. بله اونا برای تو دیزیه. شادی چرا زرد آب گوشتت؟ از این. من رب دوست ندارم با آب گوشتم بزنم، ترجیح میدم که رنگش رو از گوجه بگیره. آها پهنو رنگ نگرفته. یه کم رب میزدی بعد نبودا. حالا خودت میدونی آقا، شب شماست. بریم که شب آغاز کنیم. میهمانان شادی با همدیگه یه کاسه اومدن به دلیل زیغ وقت. خاک زیر پاتم. مژده تهران و پیام. توف میکنی رو زمین، من اون توفم. اون توفم. حالا دیگه چرکش نکن دیگه، برو تو. گردو بیا تو. گردو جان. گردو گردو رو میذاشتی تو اتاق عزیزم. گردو پوینت منفی. سیت. پوینت منفی. پوینت منفی نه ندیا پوینت منفی تهران. نمیدم. نه آبروش. میده بابا، کلن با شبت حال نکرد. گردو ما امروز ستایی با هم رسیدیم، اومدیم در زدیم. شاد نبود وقتی که در رو باز کرد، یعنی میتونست مخصوصا چون امروز تولدشه، اصلا بعد پر انرژی ترین کسی که تو مهمونی بود خود شادی بود. خسته بود از صبح همه پای جا، گاز و شما آدمو اونجا خسته میکنه. بفرمایید. بفرما شیرین دستپخت خودم میکنم. آهان بچه موافقه یه دری کول بخونیم؟ دری شما الان ایریز اومدین؟ این 70 60 70 بله 70 منم گفتم. این 80 این دیروزه. اینم نمیدونم نه خیر من ایریز. کدوم 80 نه من سیاه‌وسفید، شما میخواید سیاسفی نی این LL Cool J اینطوری لباس میپوشه. Run مال DMC. شما نیست. مژده جون بخواد به پیچ راهنما میزنه. تم امشب بود 80s. 80s دیگه 80s دیگه. مجبور شدیم ما 80s. بریم سراغ کلاهای رنگی و عالی کار کردی. این جینای پاره و دیگه خلاصه هر جوری تونستیم که بتونیم این 80s رو رعایت کنیم. مادرن تاکینگ کدوم یادتونه؟ کشور 80 ایران هم نه نمیشه شما این. عکس میفرستم باشه بفرست. منم به خدا عکس بهتون میدم. عکسو بفرست. همین بودم این همیشه. لباس عین گوگو پیله داره. 1969. راست میگه پیله داد. اینها. آره بیا. خب داداش تیشرتو بکن تو شلوار ما ببینیم پلیسه هاتو. من گشتم یه لباسی که من چون واقعا مثلا در 80 مثلا مدل لباس پوشیدم همینجوری بود، بعد نگاه شکل می‌کردم آندرا اون آقاسیه. دهه همه لباسام تیشرت سفید بود و حالا یه ذره شلوارم گشادتر بود. تنیسور معروف. یه تیپ اونجوری پوشیدم ساده همین خوب شکلی. بود، من راضی بودم. بعد اون موقع مو داشتم الان نه. فقط پلیسه هاتو می‌تونستم ندیدیم. کلاگیس بزنم. بابا گیر نده به این مو، چیزی نیستش که. تمشو من دوست داشتم با اینکه چیزی درباره ایدی زیاد نمیدونستم خودم و خب رفتم پیدا کردم. همچنین من مثل رپرهای LL Cool J اون زمان لباس پوشیدم. اومدم اینجا هیچ کس دیگه تو 80s نبود. مژده یک جورای 80s بود، پیامم که اصلا 80s نبود و خود شادی لباس 80s نپوشته بود. لباس تیپ لباس شادی مال اون 70s دیسکویی بود. آفرین. اینم باعث میشه که 100% ازش نمره کم کنم. منم با تهران هم رفتم. بفرمایین. به چیه این شادی؟ دست شما در نکنه. بچه گرمه. بچه یک نمره همین الان ازش کم کردم. اول خانوما رو بعد سرو کنه. من دیروز اینو No. Equality. گفته؟ نه اونش نیست. اتفاقا زن زندگی آزادی. لطفاً جلوی من از این مطرح بعد میومد نکنید. درسته؟ یه نمره تا اینجا کم بچه ها. این مسائل جنسیت زده رو لطفاً جلوی من مطرح نکنید. اول خانوما در رو برای خانوما وا کنیم، نمیدونم. بعد احترام من میذاری؟ راست میگی. دیگه. اتفاقا خانوما باید پول شامو بدن. از این به بعد خانوما باید همه کار کنن. کی گفته؟ راست میگی. حرف میتونه باشه. نه آره. حرف نه خود رو بسته به درآمد. خب بچه بخوریم. هر کی درآمدش بیشتره سلامتی. هزینه هاش بیشتره. بچه قدم دیگه خوشگله. ببین درینک که بدون الکل درست کردم. آقا یکی زنگ خورد. ببخشید. من نگفتم گوشی تو رو خاموش بکن؟ عالیه. عالیه. نوشیدنی امشب خیلی خوشمزه بود، به خاطر اینکه وقتی ما وارد شدیم با این هوای گرم یه شربت آب لیمون
برامون سرو کرد که واقعا خوشمزه بود. نوش جان. شیرینی عالی داشت، چه میکی میزنه. لیموی عالی داشت، واقعا خوشمزه بود، بسیار عالی. من خودم شیرین زیاد دوست دارم. میدونم شادی اصلا شیرین دوست نداره، ولی من کلا مثلا نوشیدنی، غذا، هر چی باشه شیرین دوست دارم. خیلی شور بود ولی خوشمزه بود. نعنا هم داشت توش، نعنا داشت ولی شور بود. خب من یه سورپرایزی براتون دارم. قبلش زنگ بزنم ببینم رسیده. نرسیده. رقاص می‌خوای؟ شادی بشین، استرس گرفتی. من شنیدم تو بلی دنس خیلی دوست دنس می‌خوای؟ بلی دنس ایدی. در ضمن تولدت هم مبارک. مرسی. پوینت مثبت میدی به خاطر تولدم یا نه؟ همچنان پوینت منفی رفته بالا. همچنان پوینت منفی. چه بساطی شده یه نفر پاش میشکنه ما بعد پوینت مثبت بدیم که خدا تولدته. من چجوری پوینت مثبت بگیرم؟ شما همینجوری پوینتات مثبت مجد جان. بچه‌ها من سیاه‌پوستم، پوینت مثبت. پوینت مثبت. در بزن. خب الان تاریخ آمریکا پلیس رو کتک میزنن، پوینت میرسه. مثبت. همینا رو من میگم فردا. چی کار میکنه شادی؟ هاپو دندونت چرا مونده بیرون بابا؟ از خودت سلام، خیلی خوش اومدی. بفرمایید. سلام. خوب هستی؟ نگین خوشبختم. نگین خانم نگین راحت رسیدی؟ خوبی؟ مرسی مرسی. خیلی خوش اومدی. خوشحالم که بفرمایید. داره برام میخونه. آره من فکر میکردم که شادی حتما میخواد یکی از آهنگاشو بخونه یا اینکه به هر حال یه چیزی بتونه با هم دیگه بخونیم، ولی اصلا فکر نمیکردم که نگینو بیاره دوئل بتونن یه برنامه رو اجرا کنن. من که خودم اصلا اینقدر باشون میرقصیدم که خیلی کیف بس کردم. ببینیم دیگه، نگو. شب بود بیابان بود زمستان بود، بوران بود سرمایه فراوان بود، یارم در آغوشم هراسان بود، از سردی افسرده و بی جان بود، در فکر آن سیمین بر خشکه، از جسم و جان خود بودم غافل، می‌کوشیدم بهرش از جان و دل، می‌بردمش با خود سوی منزل، گیسویش از باد و باران گشته آشفته، بر هر تار مویش گویی مروارید غلطان سفته، طی شد راه دشوار آخر بر من و یار، تا بوسه گرمی به او دادم، با لب‌هایی چون قند بر رویم زد لبخند، بردن همه رنج و غم از یادم. سورپرایزش خیلی جالب بود. من خیلی لذت بردم. یعنی فکر می‌کنم اگه بعداً تو تصویر ببینید مثلا کیف کردن تون بودش. خیلی خوب بود. خودش هم فکر نمی‌کردم اینقدر صداش خوب باشه. بعد انقدر شیرین میخونه، انقدر اداهاش خوب بود. یعنی قشنگ باشه ارتباط خوبی برقرار کردم. چون من همش تصویری نگاه میکنم. حسش خیلی خوب بود. شب بود بیابان بود زمستان بود، بوران بود سرمایه فراوان بود، یارم در آغوشم هراسان بود، از سردی افسرده و بی جان بود. نگینم دوستش خیلی خوب بود، هم سازش خوب بود، هم خودش چهره خوبی داشت، پس اون خوب بود، خوش گذشت. با اینکه من آهنگا رو بلد بودم و این آهنگی که مورد علاقم باشه نیستش و دوست داشتم. پاشم بیام اونور دوربین تهران. قشنگ بود. چقدر قشنگ بود. پوینت منفی. چی بو میکنی؟ گفتم نرو اونجا بیا پیش من. بزرگ مرد عرصه اجرای ایران فریدون فرخزاد، یادش گرم. تا از آشیانه سویت پرگیرم، از بندم رها ساز تا از غم نمیرم،
ba bam boom ba ba boom bam ba bi ba ba boom bam ba bi ba ba boom bam bam. عالی بود. واقعا خوب بود نگین جون واقعا خوب بود. ما که بهره بچه من واقعا این ترانه دوم خیلی دوست دارم برای اینکه حرف از آزادی میزنه و میگه که وقتی که آزاد بشه به سوی تو پر میگیرم. امیدوارم که این اتفاق برای وطن ما بیفته. پر بگیری ایشالله. مرسی نگین جون، خیلی لطف کردی اومدی عزیزم. مرسی، بهترین هدیه تولد به من دادی. مرسی عزیزم. مرسی. مرسی نگین. عالی بود. مرسی از همراهیتون. چه دختر مهربون و خوشرو خوش برخوردی هم. نگین تو چرا شرکت نکردی تو بفرمایید چه آقا به من چه خودش میدونه. پیش خوراک سینی پنیر و نان. یه قایق داریم همین پر پنیر و گردو و سبزی و تروب و پیازچه و ایناست. بچه خیلی دوباره خیلی خوش اومدی. مرسی. بعد من پیش غذام نمیدونم چرا این اشتباهات جدیدن مرتکب میشم، بعد خودم هم نمیدونم. نمیدونی نه؟ که میخواستم برای پیش غذا نون و پنیر و سبزی سرو بکنم. بعد هی دیدم موقع سوالا و اینا به من میگن سینی پنیر و نان. گفتم سینی پنیر و نان چیه؟ نون پنیر سبزی. بعد گفتم نه تو اینو گفتی تو منیو. آره دیگه. من نگفتم کو. گفتن بیا اینا. ما با مدرک حرف میزنیم. در حال منظورم نون پنیر سبزی گردو سنتی خودم. دیگه دیدیم فهمیدیم منظورت چیه. خیلی فکر کردم دوست داشتم براتون میرزا قاسمی درست بکنم و یا کشک و بادمجون و اینجور چیزا. بعد دیگه احساس کردم که چون آبگوشت خودش غذای سنگینیه بهتره که با یه حالت اپتایزر سبک درست فکر کردی. راحت‌تر شروع کنیم که جا برای آبگوشت بمونه. بفرمایید تو رو خدا. نونو لطفاً. بله خواهش میکنم. پیش غذای ما امروز نون و پنیر بود. یعنی اگر رو منیو رو بخونم نوشته بود سینی پنیر و نان. خیلی کتابی نوشته بود شادی که خودش گفت اشتباه کرد، منظورش این بود که منظورش همون پنیر و نان. باید خیلی قشنگ چیده بود. نون سنگک بود، پنیر بغار بود، نمیدونم تربچه، پیاز، نعنا، سبزیجات، گردو همه رو گذاشته بود. مشکل اینه که منم همچین چیزی میخواستم بذارم برای پیش غذا برای فردا شب. یعنی من امروز گفتم رقیب ندارم ولی واقعا رقیب من شادیه. من نون و پنیر و سبزی رو خیلی با این نونای خشک دوست دارم، کریسپی. اگر دوست دارین که نونتون تازه باشه نون تازه براتون بیارم. منم اینو دوست دارم. نون نرم. منم دوست دارم. شما نون من نرم دوست اصلا دارید؟ از سنگک اینجوری خوشم نمیاد. تو واقعا میگی برم برای نون تازه بیارم؟ برو بیار آقا. شادی برو. همین خوبه مرسی. پس چرا جو کمی میدی؟ که تو داری سنگک نداره. بربری. همینش خوبه. دیزاین نون پنیر سبزیش به نظر من عالی بود. خیلی خوشگلیه. بلند لاکردار. سینی خیلی بزرگ بلند وسط میز. 4 نفر دور میز بهش دسترسی داشتن. تهش اینجا و به سرش نظر اونجا. من بسیار بسیار خوب بود. عالی بود. عالی بود. دست شما درد نکنه. گردوها تو آبه؟ گردوها بله. خوردی گردو تازه؟ چرا؟ چرا نخورده باشم؟ من اینجا نخوردم مثلا. من تو این 11 سالی که آمریکام گردو با اون پوست سبزش که میشکونی بعد از توش گردو در میره و تازه است اینجا پیدا نکردم. پیش غذا امشب نون و پنیر سبزی و گردو بود. فوق العاده پیش غذا ساده و سبک و خیلی خوب لذیذ بود. من که خیلی کیف کردم باز با پیش غذاش. چون پنیر خوشمزه هست. قشنگ مزه پنیر ایرانی ها رو میده. فتا چیزه دیگه ایرانی نیست. ناریال فتا چیزی که ایرانی نیست ولی خیلی خوشمزه است. خیلی نزدیک به مزه پنیر تبریز. پنیر بلغار. همین گردو خشکا رو تو آب بخیسون میشه گردو تازه. پیش غذای امشب خیلی دوست داشتم. اولا سینیشو به خاطر اینکه رعایت کرده بود توی نون پنیر سبزی گردوی خوشمزه داشت توی آب، میدونی مثل گردو تازه. تربچه داشت برای رنگ، پیازچه داشت، نون کنارش سرو کرده بود. ولی من نمیتونم از اون نموداری که هر شب دارم راجعش حرف میزنم، از اون 2 امتیاز نمیتونم 2 امتیاز رو بدم. چرا؟ مثلا فرضاً اگر من بودم کنار این نون پنیر سبزی با اینکه خیلی
موافقم که نون پنیر سبزی رو قبل از آبگوشت بعد خورد، بخاطر چیزی اصلا نمیتونی قبل از آبگوشت بخوری خودت سیر کنی. ولی چند تا چیز دیگه بهش اضافه میکردم، مثلا یه چی مثلا؟ زیتون بهش اضافه میکردم، یه چند تا چیز دیگه که نیست. فقط نون پنیر سبزی نباشه. واسه همین برای این قسمت امتیاز کامل من تو نخواهم. نون پنیر سبزی ایرانی زیتون نی. بذارم برای تهران جون نه من پنیر. میذارم خودم، مرسی. اگر می‌خواستی بذاری تا حالا گذاشته بودی. برای خودم هم نذاشته بودم تا پوینت حالا. منفی. کلا من نمیدونم الان به خدا. تنها این بعد اصلا رقیب حسابش هم نمیکنه که فردا نوبت خودشه. هرچی هم باشه. پیش غذا امشب مثلا من نون و پنیرشو نخوردم به خاطر اینکه از نون سنگک زیاد خوشم نمیاد، به خاطر اینکه اون نون سنگک دوست دارم و اگر خشک زیاد خوش باشه دوست ندارم. فردا شب من نون لواش میخوام استفاده کنم، دوست دارم نون لواش، یعنی فردا شب رو من میخورم و امشب رو زیاد نخوردم غذاشو. خب میگفتی نون تازه بیاره برات. من نمیدونم چرا نمیگید سر میز. دوستای درنگی بکنیم. تهران پاشو بیا یه دقیقه تو اتاق. تهران بیا. برمیگردیم با ادامه میزبانی شادی. با تهران یه صحبتی داشتم حل شد، الان متوجه شد چه خبره. بریم برای ادامه شب. نمیریم برای ادامه شب؟ بچه‌ها یه سوال ازتون بپرسم، خط قرمزتون چیه؟ تو چی؟ یکی بگی مثلا چیه که ایزه؟ تو رفتارهای اجتماعی، تو مسائل ملی میهنی، نه. تو مسائل سیاسی. کجا خط قرمز کجامون چیه؟ ماست و خیار پوینت منفی. ماست و خیار. سوال چی بود؟ خط قرمز چیه؟ آخه خط قرمز چیمون چیه؟ مژده رفت تو فکر. تا حالا نمیدونست خودش خط قرمزش چیه. نخستین بار بودی همچین پرسشی داده شد. شادی یه سوال از ما کرد در رابطه با خط قرمز ما چیه. فکر کنم اول نفرم رو کرد به من، از من سوال کرد، ولی من خیلی عصبانی نمیشم، خیلی از دست آدما دلخور نمیشم، همه رو میبخشم. نمیدونم دیگه، خلاص خط قرمز براش جوابی نداشتم. آخه پرسش ناقص بود به نظر خط قرمز من دارم فکر میکنم. باید میپرسید خط قرمزتون تو این زمینه چیه؟ مثلا مسائل عاطفی، مسائل احساسی، مسائل امنیتی، مسائل اجتماعی، مسائل ورزشی، حتی میتونه در پاره‌ای از نقاط خط قرمز داشته باشه. چه خوش داره میگذره بهتون واقعا. از این همه مصاحبت به وجد اومدیم. چرا منو نگاه میکنی؟ خط قرمزت من هم. طرف منو نگاه میکنی. من دروغه. یعنی یکی راستش و یه چیزی رو به من واقعیت رو بگه میپذیرم، حتی از طرف ناراحتم نمیشم. ولی اگه بهم دروغ بگه و بفهمم هم داره بهم دروغ میگه که هممون دیگه میفهمیم یکی داره دروغ میگه بهمون، دیگه نمیتونم ببخشم. من خب خط قرمزم دروغه. هر چیزی رو میتونم تحمل کنم غیر از دروغا. و انقدر خودم واقعی بعض وقتا رفتار میکنم که بعضیا فکر میکنم واقعا یه جایی دارم دروغ میگم، چون همه چیم خیلی واقعیه. حتی تو دوست داشتن آدما، اگه یکی رو دوست داشته باشم طرف میفهمه دوستش دارم، دوستش نداشته باشم قشنگ میفهمه که دوستش ندارم. این خوبه دیگه. فکر میکنم آدما باید خط قرمز رو داشته باشن. کسی که خط قرمز تو زندگیش نداشته باشه خطرناکه، ضربه های بزرگی میخوره. بله. خط قرمز من شخصایی که عقده‌ای هستن. خط قرمز من انرژی منفی خوشم نمیاد. اونا که روشن فکر نیستن، نظر داشته باشن، نظر داشتن بد نیست، اب نیست. اونی که نظر داره و میگه نظر تو اشتباهه فقط نظر من درسته، اونم خوشم نمیاد. از کسایی که شوخی و شادی تو دلشون نیستش، اون خط قرمز منه. اونا که ظلم تو همین کسایی که دوست نداری رو داری حق میگی، دیگران رو میگیرن اصلا خوشم نمیاد. من این خط قرمز مثلا نیست. همین مثلا شادی رو چرا دوست دارم باش شوخی کنم؟ چون خیلی دوستش دارم. آدم خوب و گرم و جنبش زیاده، دلنشینه. واسه همین دوست دارم. من سر به سر دوست دارم. ولی اگر یکی میخواد به یکی دیگه ظلم کنه اصلا خوشم نمیاد. آفرین. اون چیزا ازم خط قرمز من. ظلم خط قرمز تهرانه. خیلی من طرف بخششم، حتی فکر میکنم یه قاتلم میشه بخشید. میدونی؟
بستگی داره قد دلیلش چی؟ هر دلیلی میتونه داشته باشه، ولی چون که بخشش به خود آدم کمک میکنه، یعنی من وقتی یه نفر میبخشم اول خودم رو رها میکنم دیگه، در نتیجه کاملا درست بود. به خاطر خودم میبخشم. شادی گشنته نه؟ پوینت مثبت. متشکرم. بخشش خیلی خوبه، ولی وقتی یک کسی حق یک عالم آدم رو زیر پا میذاره دیگه فکر نمی‌کنم این چیزی باشه که من یا تو یا ما 4 تا بخوایم راجبش نظر بدیم که میبخشیم یا نمیبخشیم. وقتی پای مثلا شرافت در میونه تو نمیتونی بگی حالا عیبی نداره دیگه، مثلا این یه جا یه سری چیزا رو نمیشه زیر سیبیلی رد کرد. یکیش واقعا با شرف بودنه، با شرف بودنه، یا هستی یا نیستی. نمیتونی اون وسط وایسی. درست. نمیتونی بگی حالا این اینجوری اما اونم قبول دارم فلان. به خاطر همین من آدمای وسط باز خط قرمزم. سالی از ما پرسید شادی که یک سالی بود که راستش بخوای کسی تا از هم نپرسیده بود خط قرمزمون چیه، یعنی اون خطی که میکشیم میگیم اینو دور این بکشیم دیگه اینو نداشته باشیم چیه. راستش بخوای سوال خیلی خوبی بود، یه چیزیه که از شخصیت همدیگه واقعا آشنا شدیم امشب. بیشتر آشنا شدید با هم دیگه با این خط قرمز. خطوط قرمز کلا خوبه آدم داشته. ببین چه کردن، خط ترمزا رو ببین کف خواب. ببین شادی پیش خوراک اونجوری زدن خوراک اصل کاری رو میبلعنا. این آشپزخونه رو چرا آینه زدید اونجا کردیش مثل مقعد امام، مرقد امام؟ چرا این کارا رو میکنید تو معماری و تزیینات داخلی و دکوراسیون داخلی؟ آها دوستان، خوراک اصل کاریمون آبگوشت. رنگو بین، رخو بین، حرف میزنه باهات. میگیم بی من بخور. دست شما در نکنه. مرسی از اون آبگوشتا که بر خودمون درست کنیم. آره خیلی خوبه. میتونیم مثلا نکوبی اگه دوست داری، میتونی همینطور بخوری. مرسی شادی جون. من خودم نمیکوبم، دوست دارم گوشت و سیب زمینی همه چیشو بخورم، ولی خیلی دوست دارم بکوبم. میکوبیم آقا، ما میکوبیم. مدلی که غذا رو برای ما آبگوشت رو سرو کرد شادی اصلا خودش دیزاین بود. مثلا از ایران این کاشیاش از ایران آورده بود، نمیدونم استکانش از ایران بود، سینیش نمیدونم از بابا بزرگ قاجار بود آورده بود، همچین چیزایی. حتی رنگاش، رنگ مثلا آبگوشت رو اگر نقاشی میکردن، همین سینی که شادی گذاشته بود جلومون از اون مثال اون استفاده میکردن، میکشیدن، میگفتن بیا اینم عکس آبگوشه، نقاشی آبگوش. خب نقاشی رو از روی چیز باید بکشن دیگه. به موششون بوش چی میگه؟ بو کن. به بذارم کنار این سبزی هر کی هر چقدر میخواد برداره. کاملا یه دیزاین ایرانی سنتی بود. قشنگ روش فکر کرده بود، همه چیز به اندازه بود، ترشی، سالادش، ماستش، حتی نونش. ببین قشنگ توقعم از شادی همچین چیزی بودش. یعنی گفتم قشنگ خیلی شیک و ترتمیز و مرتب سرو میکنه. درجه 1. من اصلا همچین انتظاری نداشتم. بعدم ترشی هم میریزین روش. نه دیگه مزه ماجرا رو اصلا برد زیر سوال. ببخشید روح هم زدی بشاره؟ من اصلا بچه‌ها مزه آبگوشته. این که با رب بخوایم قرمزش بکنیم من دوست ندارم، به خاطر اینکه رب سالم نیست. غذای اصلی امشب بسیار خوشمزه بود. همه چی چیدمان، مزه، خوشمزگی، نمره آخر میگیره. واقعا خوشمزه بود. من گفتم شاید یه ذره نروس بشه به خاطر برنامه بفرمایید شام، ولی نشده بود. عالی بود. خیلی خوشمزه است. حالا تهران جون عالیه. دوست نداری؟ سالاد شیرازی خیلی خوبه. چه سالاد شیرازی خوشمزه‌ایه. این همه جلو چیز گوشه تو فقط سالاد دیدی مزه‌اش چجوریه؟ آبگوشتی چی؟ غذای اصلی امشب آبگوشت بود. خب میدونیم. آبگوشتش هم از صبح که دیده بودم رو منیو بود،
خودم میدونستم غذای خواست من نیستش، یعنی دوست ندارم آبگوشت رو، هرچی هم آبگوشت خوب باشه من خودم شخصا دوست ندارم. اون آب چربیش هم دوست نداشتم، یعنی من دوست ندارم این غذا رو. بابا تهران خدا من نمیدونستم تو آبگوشت دوست نداریم. بابا دیگه اسمش تهرانه، خودش هم که فارسی داره صحبت میکنه، انقدر هم علاقه داره به ایران. میدونم که مشکل با منه ولی خب دوست ندارم، یعنی دوست ندارم آبگوشت، نه گوشت گوسفند زیاد دوست دارم، نه آب چربی دوست دارم، نه سیب زمینی که اصلا کات نشده دوست داشته باشم، نه نون سنگک دوست دارم، نه ترشیش هم که خوردم اینقدر تند بود. ببین ترشی نباید تند باشه، ترشی باید ترش باشه. اصلا نوشته اسمش چیه؟ ترشی. خب من ترشی رو خوردم تند بود. راست میگی. البته بعضی موقع ترشی های لیته کمی تند هم میشود، اما خب من درک میکنم. تهران قبل از اینکه برنامه شروع بشه گفت من اصلا امروز نه آبگوشت دوست دارم، نه ترشی دوست دارم، نه سنگک دوست دارم، شادی رو دوست دارم. همین من میدونیم که شوخی میکنه دیگه، میدونم که خیلی شادی رو دوست داره ولی خب به هر حال آبگوشت دوست نداشت دیگه. خدا میدونه چه نمره امروز میخواد به شادی بده. و این سالاد شیرازی هم خیلی خوشمزه است. برای اینکه بچه‌ها میدونین که با آبقوره درست کردم سالاد شیرازی رو و آبقوره‌ش هم آبقوره قوره‌های درخت حیاتمونه. مامانم میگیره قوره‌اش. به خودکفایی رسیده شد. یه ذره از اینم اینطوری هم بکنین ها. اصلا اصلش اونه دیگه مجد جون. آبو بعد سوا میریختید تلیت میکردید، اونم گوشتکوبیده میزدید، اضافه گوشتکوبیده رو فردا میکردیمش کتلت. به هر حال برای من 2 چیز گذاشته بودی. چیکار میکنید تهران؟ لیمو؟ نه دیگه لیموی پیامو گرفتم. میخوری لیمو رو میخوری؟ لیمو آبگوشت میخوری؟ هیچی نخوردم. تهران آبشو بریز تو کاسه، هر چی تو دیزی موند با اون گوشتکوبه بکوب. من که خودم راضیم. ولی ای کاش کاسه هم به ما میدادین. ببین خیلی مزهش برام جدیده ولی واقعا خوشمزه است. جدی میگی؟ آره. چیش جدیده؟ چه چیزی توش حس روح نداره دیگه؟ شاید آره، نمیدونم. شادی جون با چه گوشتی درست کردی؟ ماهیچه؟ ماهیچه و 2 تیکم دنبالشه یا دومگاف. من گوشت گوسفندی دوست ندارم، همیشه گوشت گوساله دوست دارم، ولی اصلا بوی مثلا گوسفند نمیدادش. خیلی خوش طعم بود، خیلی سبک بود، واقعا سبک بودش، در صورتی که گوشت واقعا غذای سنگینیه و با تزییناتی که کرده بود و بعد چیدمانی که داشت خیلی غذای کاملا سنتی ایرانی بود. نوش جون. خیلی خوب بود. پسر گل آقا. من بچه‌ها سوال اولم که پرسیدم تو صحبت‌ها رسیدیم به یه سوالی که باعث شد من از سوال دومم بگذرم. صحبت کردن راجع به چشم و نظر. به نظر من اعتقاد دارین واقعا به چشم خوردن و نظر کردن و نظر شدن و اینا؟ یهو رفتم تو کار لیمو عمانی. صحبت کردن راجع به چشم و نظر به نظر من خیلی مهمه. ببین برای اینکه ما این خود چیزا رو با هم قاطی میکنیم. انرژی، اینکه تو یه درختی بکاری و بهش انرژی مثبت بدی، باهاش حرف بزنی، مهربونی کنی، بچه‌ت با مهربونی، هر موجود زنده رو بهش مهر بدی، قطعاً اون انرژی رو از مهربونی تو دریافت این کنی. چرا تو چشم نظر داره؟ این برای من یک چیز دیگه است. ولی این که چشم و نظر رو تو جامعه ما چیه داستانش؟ بگو چیه؟ مثلا یکی میگه که آخه چقدر مثلا به هم میاین. مثلا به تو با شوهرت نشستی، مثلا میگه چقدر به هم میاین. بعد مثلا ایشون هفته دیگه یه کار اشتباهی انجام میده، شوهرش با شوهرش دعواش میشه، یا شوهر یه کار اشتباهی انجام میده با هم دعواشون میشه و میشینه فکر میکنه، به جای اینکه به این فکر بکنه که من چه اشتباهی کردم یا شوهرم چه اشتباهی کرد یا چی کار بکنیم که این رابطه رو درست کنیم، میره سمت خرافات. میگه چشمون زدن، فلانی اومده بود اینجا، نمیاد اشتباه خودشو. طرف بی احتیاطی میکنه، داره رانندگی میکنه، بی احتیاطی میکنه، تصادف میکنه، بعد میگه چون ماشین جدید خریدم
فلانی که دیروز اومد ماشینم آمدید چشم زد. حسادت هم چیز واقعیه. اونا که چشم حسود دارن نه اصلا ربطی نداره. آخه یکی ممکنه، من دارم اینو میگم، آدما همیشه برای اتفاقات بدی که تو زندگیشون هست دنبال یک دلیلی هستن ورای خودشون. نمیخوان بپذیریم مشکلات خودمون، نمیخوایم بپذیریم. خب مشکلات خودمون، کمبودهای خودمون، اشتباهات خودمون رو نمیخوایم بپذیریم، دنبال مقصر میگردیم. خدا خواست، قسمت این بود، فلانی چش زد، نمیدونم. میدونی اینو من بهش اعتقاد ندارم. ولی قسمت هم واقعیه. مثلا ببین کل دنیا میچرخه که اتفاقایی بیفته که به خاطر قسمت. بچه‌ها یه چیزی اجازه داشت حرف میزد. من الان برمیگردم راجع به شادی قسمت. داشت حرف میزد مهمونت. شادی داشت حرف میزد میگم. تازه گل انداخته بود. ببین شادی خب حالا این خودمونه. شادی از اوناست که پر استرسه. هر کاری میکنه با استرس کار میکنه. میریزه به هم. ریلکس، آدم ریلکس نیست که ریلکس باشه. حتما از صبح تا حالا از دیشب که نخوابیده 100%. امروزش هم استرس. هرچی هم غذا داشت خب غذاش هم مفصل بود دیگه. غذای سختی گذاشت جلومون، آب گوشت و همین چیزا. پس استرس داشت. برو پیمون. خب بچه‌ها به مناسبت اینکه ما داریم آب گوشت میخوریم و خیلی احساس کردم میخوایم برگردیم به تهران و ایران و اینا، گفتم که عرقم بخوریم دیگه. عرق بود. چه عرقیه؟ این عرق رو من رفتم از محله ارمنیا خریدم. اسمش بود عرق فقرا. همون سگی به خودمونه. خدا رو لیبلش زده عرق فقرا. آخه بعد صاحبش هم اتفاقا یه آقای ارمنیه ظاهرا، ولی نمیدونم ارمنی کجا. بفرمایید برای تهران جون میخوام آب بریزم این تو که با ما سلامتی رو حتما بزن. ببین من به آرزوی خوب اعتقاد دارم. میدونی این انرژی خوبه واقعا. انرژی خوب هست. به نظر من بقیه چیزا اینا عرق دیگه. آره. اوکی شما میخوری پیک دومتم؟ من دو تا منم برای خودم دوباره میرم میریزم. من میگم فکرمون رو بذاریم روی چیز خوب دیگه. یه بار دیگه گوشیت زنگ بخوره میام تلفن رو ازت میگیرم میزنم اونور تو چارج. بیا خوب کردی چون به خاطر که یخ می‌خواستم. برم یخ پر کنم اونجا. دوباره میرم الان آب. نه تو به حرفشو گوش بده، یخ نمیخواد بیاد. بذار اول تهران جان حرفشو تمام کنه. وسط حرف واقعا ببخشید یادم افتاد که عرقو نیاورده بودم. بعد من میدونی پرش فکری دارم، بعد اون موقع اگه نمیرفتم دوباره یادم میاد. کلا بنویس خب اینا رو یه جا. خلاصه حرفم بود که این که من به قسمت اعتقاد دارم. همین حتی که اینجا دور هم جمع نشستیم این شانسی نیستش، این خودش قسمته که ما 4 نفر الان دور هم جمع نشستیم و داره خوش میگذره بهمون. همین. بسیار زیبا. بچه پس بذارین یه بزن با عرق فقرا. پس بزنید بره اونجا که درد و غم نباشه. سلامتی همین جمع و همه کسایی که دوستشون داریم. مرسی. بچه‌ها من بعد نوشه جون او مجده جون چه اتک رفت بالا. خیار ماجد جان میشه لطفا من داشته مزه لوتی خاکه ماست و خیار رو سر جا. الان میخوام ماست و خیار رو پشتش برم بالا. ماست و خیار که من میگم کلشو بخور. بچه‌ها آخه عرقو باید با ماست خیار خورد. خیلی جالبه برای چون برم. خب سلامتی یه بار دیگه. چقدر پره ای. برو بالا. او نوشه جان. اوف. اوه چی جوری اینو میخوردی میرم؟ دیدی گلو رو چنگ میزنه میره پایین. بابا یه پیکم به ما میدادی. واقعا از بعد ایران به اولین بار دارم عرق میخورم. ما والا بعدمون نمیاد یه چیکه بریزیم ته گلومون. وسط غذا یه عرقی آوردن. من خب فکر کردم مثل عرق سگایی که تو ایران میخورم. اونا نبود. میخوردم. بعد بود ولی خیلی تند بود. هم خیلی تند بود اصلا دوست نداشتم طعمش. یعنی تازه نشم دومیش رو تست کنم. خب میدادی به من مومن. بعد خب طعم اون خیلی سلیقه‌ایه. من دوست نداشتم. خب اب نداره. فدا سرت. تو فقط سر حال باش نرو تو خودت. قارچ عکس قارچ دور گیلاس عرقمون رو نمیدونم چرا اما به هر روی آبگوشت رو پیام گفت دوست داشتم، مژده گفت دوست داشتم، تهران دوست نداشت. تهران کلا میگفت من آبگوشت دوست ندارم. حالا دیگه خب آبگوشت منو دوست نداره دیگه هم نیست دیگه، کلا آبگوشت دوست نداره. متاسفانه کاش که دوست داشت. دوستان بخش خوشمزمون رو رسیدیم بهش. باقلوا و چای داریم.
که تهران دوست نداره. همونطور که میدونید در جریانید. بریم ببینیم بقیه مهمونا چی میگن. بره رو میز. اینو وردا برو رو میز. پس اینو خودتون درست کردین؟ بله همه چیشوها. متشکرم. نه آهان یه ورقه هایی داره که اونو آماده میری میخری ولی بعد دیگه همه چیشو باید درست کنی. خب اون ورقه رو پیچیدیم دور سیخ و لول کردیم. شد این. بچه خودتون چجوری شده؟ خودم هم تست نکنم. قیافش که خیلی خوبه. دقیقاً. نوشه جان. سپید طالبی؟ برای دزرت باقلوا بود که من از باقلوا خب بازم از اون غذا هستش که خوشم نمیاد، ولی این بهترین باقلوایی بود که تا حالا تو عمرم خورده باشم. باقلوا خیلی خوشمزه است. با اینکه من باقلوا دوست ندارم، باقلوا خیلی خوشمزه است. من باقلوا رو فقط مثلا ممکنه لب بزنم ولی بخورم تا آخر تا حالا نخورده بودم. اولین بار بود. واقعا دم شادی گرم. من تا حالا باقلوا رو بیشتر از یک مثلا لب بزنم میتونی بزنم پایین تا حالا نخورده بودم. اینو کلشو خوردم. راستش هم از ممکنه خیلی از گرسنگی داشتم میمردم، یعنی ممکنه هرچی هم میذاشت جلوم میخوردم. اونطوری هم بود. پس مطمئن نیستم یا خوشمزه بود باقلوا یا گرسنم بود. هر چیزی بود چسبید. خوردم همه رو تا ته. نوشه جان. به خدا نه به خاطر نمره و اینا خیلی ناراحت بودم. نه ولی چیزی اصل توشه، چیا توشه؟ آره ببین یه شهدی داره، یه شیره‌ای بعد براش درست می‌کنی. اونو جدا درست می‌کنی. اون شهدم توش عسله و شکر و آب و لیمو ترش و زعفرون و گلاب. به نظر من باقلوا و چای فوق‌العاده بود. خیلی من سورپرایز شدم که باقلواشو خودش درست کرده بود و واقعا خوب بود. خیلی خوشمزه است. نیست جونتون. یکی از بهترین باقلوایی که من تا حالا خوردم. منم همینطور. بهترین باقلوایی که تا حالا تو عمرم خوردم. دسر امشب خیلی خوب بود. ببین مثل اینکه یعنی اگر اعتماد نداشتم گفتم از بیرون خرید. شاید هم نه. حرف درستی نیست. میخوای تعریف کنی از شادی؟ چون میدونی واقعا خوشمزه و واقعا لذیذ بود. طعمش همه چیش. من دوست داشتم همه چی رو خودم درست کنم دیگه از اول. یعنی خیلی به دسر فکر کردم. بعد چای چقدر خوشمزه. نوش جونت عزیزم. چایی که داد انقدر خوش طعم بود که واقعا دفعه اول بودش که همچین چایی به این خوشمزگی خورده بودم. چایی هم بابا رو تمام مزه‌اش کار کرده بود. موجه جون میخوای خاموش کنی؟ الان هواپیما فرود نیاد اینجا فکر کنه بانده. بریم ببینیم مجده جون چی فکر میکنه راجع به امتیاز و شب. امشب من به شادی نمره 8 میدم. با این همه و اینکه چرا ازش نمره کم کردم. آره این پرسش داره واقعا. جای پرسش داره. بعد توضیح بدی. باز از اون نموداری که من هر شب دارم راجعش حرف میزنم، شادی از 2 نمره پیش غذاش 1 نمره من ازش کم کردم به خاطر اینکه خیلی ساده بود، بهترین بود برای نون سبزی برای آبگوشت، ولی هنوز دلم میخواست مثلا یه زیتونی یه چیزی دیگه بعد کنارش سرو میکرد که نکرد. 1 نمره اینجا ازش کم میکنم. زیتون 1 نمره برای گرون حساب نمیکنی؟ آبگوشتش فول میگیره 2 نمره. اون هیچ. برای دسرش فول میگیره 2 نمره. این میشه 5 نمره. 5 نمره کم آوردیم. قرار بود که ما عرق رو که قرار بود برامون سرو کنه بیاره و قبل از اینکه آبگوش میاد ما بعد عرق رو میخوردیم. خب یادش رفت. این یادش رفت. نمره ازش کم میشه. بعد روی ستاپ میزم. من علت اینکه دارم اینا رو میگم به خاطر اینکه بعدها بینندگان دارن اینا رو نگاه میکنن و شاید یه حالت آموزشی باشه که چیزی یاد بگیرن. واسه همین اینقدر نکته دارم میگم. منو ببخشید. ولی برای ستاپ میز همیشه وقتی که داریم قاشق و چنگال و کارد میذاریم اول قاشق میره، بعد کارد میره، بعد چنگال. کارد وسطه. ولی کارد امیدوارم آدما منو فوش ندن. کارد همیشه تیغش باید تو باشه نه بیرون. در نتیجه اگه شماها در خونتون دارین یه میز میچینین حتما بدونین که تیغه چاقوتون باید رو به تو باشه برای سرویس. این یکی از نمونه. حالا خیلی هم ممکنه اصلا به شادی بگم اصلا ندونی هم چیزه، ولی من میخوام این نکته ها رو اینجا بگم. بعد دیگه
غیر از این چیز دیگه نبوده. این 2 نمره رو به خاطر این 2 تا دارم کم میکنم. خیلی هم طولانی شده ببخشید. همین به خاطر تیغ چاقو و زیتون. حالا میشه یه تیکه دیگه کوچولو بذاری واسه من؟ خدایا شکر نخوردم یه تیکه دیگه اضافه. 2 تا دیگه. آبگوششو تا خورد. باقلوا میگه یه تیکه دیگه بده. یه تیکه کوچولو، یعنی اونو بکنش 4 تیکه، یه تیکه بده. من به شادی امشب 7 3 نمره کم. 8 اومدم یه چیزی ببین بگم 8 به سری خاطر اینکه چرخوندی. خب بعضی چیزا خوب نبوده، اینکه مثلا آب کم داشتیم و غذا رو من فقط مزه کردم، یعنی نخوردم تا اینم بعد کم کنم پوینت. اتفاقا سگم باهاش خودش داشت، نه که من از سگ بدم میاد، اتفاقا سگ خیلی دوست دارم، ولی پشمای سگ همه جا ریخت. بابا اون سگ خودش 5 نمره داره، آرامش بخشه. ببین تو هیکل و هیبت و رخ و چش و بعدش هم اگر دیده باشین پیام با سگ حساسیت داره که اصلا نپرسید شادی نگفته اگر بود. با سگ حساسیت دارین یا نه. پس اینم نمره واسش کم میکنم، یعنی اصلا بذاریم همون 8 نگه میدم. ولی شادی خوش شانسی که چشمت نمیزم 7 بهت نمیدم، یادت نره. خودم اوورال به خودم میتونم مثلا 7 یا 8 بدم. 8 بدم به خودم. 9 بده تو. دیگه خیلی زحمت کشیدم. به خاطر تولدم به خودم 8 میدم. خدای من اصلا یادم رفته بود. شماره 9 میدم به شادی. 9 داد. آفرین خوب داد. به خاطر اینکه پیش غذا شاید اون زحمتی که مثلا بقیه خواهن کشید و مثلا خب شاید شادی جون اون زحمت رو نکشیده بودش برای پیش غذا. میخواستم اول 8 بدم، یه شماره دادم برای تولدش، کادوی تولدش، و اون یه نمره رو به خاطر اینکه بچهای دیگه هنوز نمیدونم چی کار میخوام بکنم. ببین من نگران فردا هستم، راستش نگرانم، به خاطر اینکه الان 2 تا مهمونی پشت سر هم اومدیم، 2 تا مهمونی بسیار خوب. ترسیدی؟ یعنی هم مال پیام هم مال شادی، غذاشون هم فوق العاده. من نمیدونم فردا، من آشپزی بلد نیستم، یعنی تو عمرم آشپزی نکردم، یعنی حتی یک گوجه فرنگی هم من چاپ نکردم تو عمرم، تخم مرغ نیمرو نکردم، به غیر از این که سیریال رو بریزم تو کاسه شیر بریزم روش، هیچی تو عمرم درست نکردم. حتی چایی نذاشتم دم بکشه. نمیدونم میخوام فردا چی کار کنم. عالی کار کردی. فردا که میرم خونه تهران خب حتما اذیت میکنم. دیگه اینکه اذیت خب برای که تهران من بعدش نمیاد که اذیت جزو اون شوخی و داینامیک این داستانیه که ما هم داریم. بنابراین اذیت که حتما میکنیم هم دیگر و منم فردا اون رو اذیت میکنم. ولی میگم من چون تهران رو هنوز اونقدر خوب نمیشناسم نمیدونم اذیتاش چقدر میتونه رو واقعیتش تاثیر بذاره، ولی در رابطه با خودم میدونم که اگرم فردا برم قطعا با شوخی و اذیت خواهم کرد، ولی ربطی به اون نمره که میدم نه، نمره به همون چی کاریه که انجام داده میدم. بسیار عالی. و دوستان این بود سرنوشت این گروه. 25 امتیاز شادی گرفت و گروه مال خودش کنه. تا اینجای کار ما فردا شب بریم خونه تهران ببینیم تهران چیکار میکنه. تا درودی دیگر. بدرود. جونو همه اومدیم لس آنجلس، شهر فرشته، پای خوشمزه نونای برشته، همینه شهر ما شد تهران دوم، اینجا ایرانی ان تموم مردم. دوباره از را رسید فصل رقابت، من و تو نو شده به این ضیافت، همه مهمون ما بفرمایید شام. داداش هول نده خب یه ذره آرام. آخ آشپزیه بفرمایید شام، عجب گروه‌هایی ریخ بالا پرها. حالا منو تو سوقاتی چی آورده، بشین تماشا کن ببینی کی برده. هر هفته 4 چهره جذاب که آشپزیشونو نمیدیدی تو خواب. یه شب میزبانن و 3 شب رو مهمون، همه اهل هنر لیلی و مجنون. جواب بده. اومدیم لس آنجلس. بفرمایید شام. بفرمایید شام. بفرمایید. شام چی میدن؟ بیا بارا تو.